بلدی چطوری عکساتو با فتوشاپ متحرک کنی؟ اگه از این ترفند خوشت اومده و دوست داری یاد بگیری که چطوری این کار رو انجام بدی، حتما ادامه ویدیو رو ببین. سلام عرض کنم خدمت شما دوستان عزیز. مهدی هستم از چنل تایم تو لرن. با یک ترفند دیگه از فتوشاپ در خدمت شما عزیزان هستیم. تو این ترفند خیلی باحال قرار با هم دیگه یاد بگیریم چطوری یه قسمتی از تصویرمون رو متحرک کنیم. خب برای شروع کار با استفاده از یکی از ابزارهای سلکشن، قسمتی که میخوایم متحرک بشه مثل این آسمون رو انتخاب میکنیم، راست کلیک میکنیم و گزینه فیدر رو میزنیم و به مقدار 25 تا 30 پیکسل بهش فیدر میدیم و اوکی میکنیم. کلید کنترل جی رو 2 بار میزنیم تا 2 تا کپی از لایه‌مون گرفته بشه. کلید آلت رو نگه دارید و نشانگر موس رو بین 2 تا لایه ببرید تا به این شکل در بیاد. و اگه یک بار کلیک بکنید، لایه بالایی و لایه پایینی ماسک میشه. لایه بالایی رو راست کلیک بکنید روش، کانورت تو اسمارت آبجکت رو بزنید تا به یک اسمارت آبجکت تبدیل بشه. از منوی ویندو تایملاین رو انتخاب کنید، کرییت ویدیو تایملاین رو بزنید تا به این شکل برای شما یک تایملاین ایجاد بشه. از این قسمت تنظیمات لایه رو باز بکنید، روی گزینه ترانسفورم یک بار کلیک بکنید، از اینجا یه مقدار زومش رو کمتر بکنید، هدر رو به آخر تایملاینتون ببرید و روی این گزینه کلیک بکنید تا یک کی فریم هم برای شما اینجا ساخته بشه. کلید کنترل تی رو بزنید، مقداری زومش رو کم بکنید، یه ذره تصویرتون رو بزرگترش بکنید، یک مقداری تصویر رو بالا ببرید و سر جاش تنظیمش کنید. حالا از این قسمت تیک گزینه لوپ پلی بک رو بزنید تا به صورت بی نهایت پشت سر هم پخش بشه و به حالت گیف در بیاد. حالا اگه من این رو پلی بکنم، یک بار که کامل پلی بشه، ببینید آسمون برای من متحرک شده. شما این تکنیک رو روی هر قسمتی از سوژه که خواستید میتونید اجرا کنید و اون قسمت رو متحرک بکنید. حالا برای ذخیره کردنم از منوی فایل، اکسپورت و رندر ویدیو رو بزنید. کافیه که یک محلی برای سیف شدن اون انتخاب کنید، یک اسم براش قرار بدید و گزینه رندر رو بزنید تا گیف ساخته شده برای شما رندر گرفته بشه. اگه ویدیو رو دوست داشتی کانال ما رو حتما سابسکرایب کن، ویدیو رو لایک کن و تو کامنت ها نظرت رو بهمون بگو. ممنونم از نگاهتون.